سلام، نوروزتون پیروز. امیدوارم سال نو پر از شادی و تندرستی براتون باشه. امروز میخوام اطلاعات جالبی در مورد نوروز بهتون بدم. میدونید کدوم کشورها نوروز، این جشن باستانی رو برگزار میکنن؟ نوروز در تقویم رسمی کشورهای دیگه‌ای به جز ایران هم هست و این رسم باستانی توسط خیلی از مردمان دنیا جشن گرفته میشه. مردم آلبانی، کوزوو و مقدونیه نوروز رو جشن میگیرن. تازه توی آلبانی این روز تعطیل ملی هم هست. مردم ترکیه، سوریه، عراق، گرجستان، ارمنستان، آذربایجان و همچنین جمهوری داغستان و جمهوری کاباردینو، بالکاریای روسیه در مراسمی شبیه به ما نوروز رو جشن میگیرن. در آذربایجان و جمهوری داغستان و جمهوری کاباردینو، بالکاریای روسیه هم نوروز تعطیل ملیه. در افغانستان مانند ایران نوروز آغاز سال نو بوده و تعطیلم هست. در ترکمنستان، ازبکستان، قزاقستان، تاجیکستان، قرقیزستان و همچنین جمهوری باشقیرستان و جمهوری تاتارستان روسیه هم این روز تعطیل ملیه و مردم این کشورام نوروز رو جشن میگیرن. مردم پاکستان، هند، کشمیر، استان سینکیانگ چین و مغولستان هم نوروز رو با آداب و سنن مخصوص خودشون و به نام نوروز جشن میگیرن. تاتارها در کریمه و مردم مصر و زنگبار در آفریقا هم نوروز رو جشن میگیرن. جالبه بدونید مجمع عمومی سازمان ملل متحد در تاریخ سه‌شنبه 4 اسفند 1388 برابر با 23 فوریه 2010 با تصویب قطعنامه‌ای روز 21 مارس برابر با 1 فروردین رو به عنوان فرهنگ صلح و به نام روز جهانی نوروز به تصویب رسونده و در تقویم خود جا داده. تا این اقدام که برای نخستین بار در تاریخ این سازمان صورت گرفت، نوروز ایرانی به عنوان یک مناسبت بین المللی به رسمیت شناخته شد. جغرافیای برگزاری مراسم نوروز شباهت زیادی به جغرافیای مرزهای ایران در زمان هخامنشیان داره. داستان پیدایش نوروز توسط جمشید، پادشاه اساطیری ایران رو حکیم ابوالقاسم فردوسی در شاهنامه اینگونه بیان میکنه: همه کردنی ها چو آمد به جای، ز جای مهی برتر آورد پای. به فر کیانی یکی تخت ساخت، چه مایه بدو گوهر اندر نشاخت. که چون خواستی دیو برداشتی، زهامون به گردون برافراشتی. چو خورشید تابان میان هوا، نشسته بر او شاه فرمان روا. جهان انجمن شد بر آن تخت او، شگفتی فرو مانده از بخت او. به جمشید بر گوهر افشاندند، مران روز را روز نو خواندند. سر سال نو هرمز فرودین، براسوده از رنج روی زمین. بزرگان به شادی بیاراستند، می و جام و رامشگران خواستند. چنین جشن فرخ از آن روزگار، به ما ماند از آن خسروان یادگار. برگزاری مراسم نوروز در طول تاریخ دارای فراز و نشیب‌های بسیاری بوده که با هم نگاهی گذرا به اون می‌اندازیم. در زمان هخامنشیان، اون جوری که در سنگ نگاره‌های تخت جمشید نشون داده شده، نمایندگانی از همه ساتراپی‌های پیرو داریوش بزرگ به تخت جمشید می‌اومدن و در مراسم نوروز شرکت می‌کردن و هدایاشون رو به داریوش بزرگ تقدیم می‌کردن. پس از فروپاشی هخامنشیان تا پیش از به قدرت رسیدن اشکانیان، مراسم حکومتی خاصی برگزار نمی‌شده
ولی این آیین در جان ایرانیان باقی موند تا به دوره اشکانیان رسیدیم. در دوره اشکانیان مراسم مهرگان و نوروز رونق پیدا کرد تا اینکه ساسانیان به سلطنت رسیدند. ساسانیان به آداب و رسوم ملی توجه ویژه‌ای داشتند و بیشتر آداب و رسومی که تا الان به جا مونده و برگزار میشه رو ساسانیان در فرهنگ ایران جا دادن. همچنین اونها تأثیر زیادی در استواری نام ایران و زبان فارسی داشتن. پس از به قدرت رسیدن خلفای راشدین در ایران، مراسم نوروز با دادن جزیه به حاکمان همچنان ادامه یافت و در سلسله های بعد از خلفا همچنان مراسم نوروز برگزار می شد تا نوبت سلجوقیان شد. در دوره سلجوقی، خیام برای ثابت موندن نوروز در اول بهار سال کبیسه رو وارد گاهنامه ایران کرد. این گاهنامه به تقویم جلالی معروف شد که هنوز هم ما داریم از اون استفاده می کنیم. روزگار می گذشت و مراسم نوروز در سلسله های مختلف برگزار می شد تا شاه عباس پادشاه ایران شد. تو این دوره نوروز به عنوان یک نماد ملی مطرح شد و شاه عباس در سال 985 شمسی با برگزاری مراسم نوروز در امارت نقش جهان اصفهان این شهر رو به عنوان پایتخت معرفی کرد. رسم شلیک توپ در لحظه سال تحویل از این دوره شروع شد. نوروز در زمان سلسله افشاریان توسط نادرشاه که علاقه زیادی به زنده نگه داشتن و برگزار شدن هرچه با شکوه تر آداب و رسوم باستانی ایران و به ویژه نوروز داشت رونق بیشتری گرفت. مراسم نوروز تو سلسله های بعد از افشاریان هم ادامه پیدا کرد تا به زمان ما رسید و ما هم مانند نیاکانمون اونو دوست داریم و این روز که یکی از کهن‌ترین سنت‌های باقی مونده در طول تاریخ هست رو جشن می‌گیریم و این رسم قشنگ رو تا ابد ادامه میدیم. این ویدیو رو برای دوستان خودتون بفرستید تا اونها هم با تاریخ ایران آشنا بشن.